مهمانهای ناخوانده. شاعر منوچهر احترامی با صدای مهشید رضوی پور. یکی بود یکی نبود، غیر از خدا هیچکی نبود. مادر بزرگ مهربون، کیسش بلند قدش کمون، خوش صحبت و خوش سرزبون. پیرهن چلوار به برش، چارقد گلدار به سرش. یه خونه داشت یه غربیل، اتاق نگو یه زنبیل. نه همدلی نه همدمی، نه همزبون و محرمی. تنها نشست و شام خورد، تو جاش خوابید و خوابش برد. باد اومد و ابر اومد، شرشر بارون اومد. گنجشک از تو لونش پر زد و بیرون اومد. لونم